به ویدیو جدید از کانال ردکرافت خوش آمدید. امروز میخوام به شما یاد بدیم که چجوری دروازه اندر دراگون را پیدا کنید. برای اولین کار به چشم دراگون نیاز دارید. بعد این رو ببینید که به کدوم طرف میره. الان به این جهت میره. بعد میایید داخل تنظیمات، روی اسپکت رو میزنید. حالا میایید بیرون، این رو میزنید و دنبال دروازه اندر دراگون میروید. من برای اینکه وقت ویدیو طولانی نشه ویدیو را قطع میکنم. همونجوری که دیدید من با استفاده از حالت اسپکت دروازه اندر دراگون رو پیدا کردم. فقط یکم زمان میبره. یه دونه اسپانر هم بغله. اینجا هم کتابخونه. باید بچرخین تا دروازه رو پیدا کنید. و همینجوری که دیدید پیداش کردم. تا ویدیوی دیگه خدا نگهدار.